4 اکتبر مطابق با 12 مهر روز جهانی اسکان بشر است. هدف این روز تأکید بر اهمیت وضعیت شهرها و حقوق پایه‌ای انسانها برای داشتن سرپناه است. هدف دیگر این روز یادآوری مسئولیت جمعی جهانیان برای تأمین شرایط اسکان برای نسل‌های آینده است. هر سال مضمون ویژه‌ای برای این روز در نظر گرفته می شود. اهمیت فضاهای عمومی شهری و معابر سازمان ملل را بر آن داشته است تا فضاهای عمومی برای همگان را محور امسال قرار دهد. مسکن نقش تعیین کننده در توسعه اقتصادی، اشتغال زایی، کاهش فقر و کاهش آسیب پذیری ها در شهر دارد. به همین دلیل هر نوع سرمایه گذاری در مسکن تأثیری مستقیم بر شهرها و زندگی مردم خواهد داشت. عدم تناسب درآمد افراد با نیاز آنها به دغدغه جهانی در شهرها تبدیل شده است که بی‌عدالتی و جدایی گزینی را تشدید می کند. طبق آمار بانک مرکزی ایران از بازار مسکن در اردیبهشت سال 1398 اجاره بها در شهر تهران 23% و در کل کشور 20% نسبت به زمان مشابه سال گذشته افزایش داشته است. اما مشاوران املاک در برخی از مناطق تهران رشد بیش از 30% را اعلام می کنند. آشفتگی بازار مسکن ناشی از عدم مدیریت و نظارت دقیق است و به گفته برخی از کارشناسان رکود شدید در بخش ساخت و عرضه مسکن در دولت‌های 11 و 12 جمهوری اسلامی ایران به تدریج در حال نشان دادن آثار خود در بازار مسکن است. در همین حال افزایش چند برابری اجاره بهای مسکن در سال جاری در استان کرمانشاه به ویژه شهر کرمانشاه مستاجران را مستاصل کرده، به طوری که تعدادی از آنها تنها راه پیش روی خود را چادرنشینی می‌دانند. بند 1 ماده 25 اعلامیه جهانی حقوق بشر صراحتاً به این موضوع که هر کس حق دارد از سطح معیشتی کافی برای سلامتی و رفاه خود و خانواده اش از قبیل خوراک، پوشاک، مسکن بهره مند گردد اشاره می نماید. البته لازم به ذکر است که قبول حمایت از این حق برای هر دولتی یک سری لوازم را نیز نیاز دارد. مثلا دولت باید شرایطی را به وجود آورد که افراد بتوانند با زحمت و مشقت اندکی به مسکنی که مناسب شأنشان باشد دست یابند. به دلیل اهمیت زیاد حق مسکن، این حق در کنوانسیون محو کلیه اشکال تبعیض نژادی، کنوانسیون حقوق کودک، کنوانسیون محو کلیه اشکال تبعیض علیه زنان و کنوانسیون مربوط به وضعیت پناهندگان نیز صراحتاً مورد اشاره واقع شده است و از سوی دیگر بیش از 50 کشور به گونه آزادی مسکن را در قوانین اساسی خود گنجانده‌اند. بند 1 ماده 11 کنوانسیون بین‌المللی حقوق مدنی سیاسی مقرر داشته دولت‌های عضو این میثاق حق داشتن یک زندگی با معیارهای قابل قبول برای هر فرد و خانواده اش را که شامل خوراک، پوشاک کافی و مسکن و ادامه بهبود شرایط زندگی است به رسمیت می‌شناسند. دولت‌های عضو این میثاق اقدامات مناسب را جهت تأمین و تحقق این حق به عمل خواهند آورد و ضرورت اهمیت همکاری‌های بین‌المللی را بر اساس رضایت آزادانه طرفین خواهند پذیرفت. سند 2030 یونسکو در اهداف 1.3.11 به پایان دادن به فقر و تضمین زندگی توأم با سلامتی و تضمین امنیت و مقاومت شهرها و اقامتگاه‌های بشری عمومی تأکید می‌کند که لزوم توجه به آنها برای زندگی بهتر مورد تأکید همه دولت‌ها می‌باشد.
در فصل سوم قانون اساسی، وزیر فصل حقوق ملت اصل 31 با تاکید بر اینکه داشتن مسکن متناسب با نیاز حق هر فرد و خانواده ایرانی است، دولت را موظف کرده با رعایت اولویت برای آنها که نیازمندترند، به خصوص روستانشینان و کارگران، زمینه اجرای این اصل را فراهم کند. در فصل چهارم قانون اساسی اقتصاد و امور مالی یک بار دیگر موضوع مسکن مطرح شده است. در اصل 43 قانون اساسی آمده است برای تامین استقلال اقتصادی جامعه و ریشه‌کن کردن فقر و محرومیت و برآوردن نیازهای انسان در جریان رشد با حفظ آزادی او، اقتصاد جمهوری اسلامی ایران بر اساس ضوابط زیر استوار می شود. تامین نیازهای اساسی مسکن، خوراک، پوشاک، بهداشت، درمان، آموزش و پرورش و امکانات لازم برای تشکیل خانواده برای همه. با توجه به اعلامیه جهانی حقوق بشر، سند 2030 یونسکو و قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران و تاکید بر رعایت و تامین حقوق انسانی و مردم ایران و نظراتی که صاحب نظران و کارشناسان مختلف در خصوص وضعیت مسکن و معیشت و رفاه مردم دارند، متاسفانه همچنان شاهد ضعف در تبیین و اجرای واقعی این قوانین در جامعه هستیم. و با توجه به شرایط نابسامان اقتصادی موجود در کشور، می‌بینیم که داشتن مسکن متناسب با نیاز افراد و خانواده‌ها روز به روز بیشتر تبدیل به رویایی دست نیافتنی شده و همچنان باید منتظر ماند و دید که دستاندرکاران و متولیان این امر چه تدبیری در راستای رفع این معضل خواهند اندیشید.